قال حذیفه قلت یا رسول الله لما لا تدعو ربك عليه لیهلکه فی حیاتک. عرض کردم یا رسول الله شما چرا الان دعا نمیکنید صلی الله علیه و آله و سلم در حیات شما خدا او را هلاک بفرماید؟ فرمودند یا حذیفه نمی کنم، لا احب ان اشتری على قضاء الله لما قد سبق في علمه. من نمیخوام اون چیزی که در علم خدا، در حکمت خدا باید واقع بشود، خداوند متعال برای ظالمین فرصت بدهد. من نمیخوام که جرأت بکنم اون چیزی که رضای خدا هست اون را عوض بکنم. لكني سألت الله ان اجعل اليوم الذي يقبضه فيه فضيلة على سائر الايام. اما من پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم دعا کردم. ببینید عظمت امروز را. من پیغمبر از خدا خواستم در اون روزی که این ملعون، این معبون، این مقعد پاره به جهنم واصل می شود، در اون روز را روزی بگذارد برتر بر سایر روزها، برای اون روز فضیلتی قرار بدهد بیشتر بر سایر ایام. لیکون ذالک سنة یستن بها احبائی و شیعت اهل بیتی و محبوهم. و من خود پیغمبر از خدا خواستم صلی الله علیه و آله و سلم که روز قتل این ملعون روز خوشحالی باشد تا شیعیان ما تا روز قیامت جشن بگیرن. این روزی که این تمنا و آرزوی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست جشن گرفته بشود، جشن گرفته بشود، اظهار سرور، اظهار خوشحالی بشود. یفرحون لفرحنا و یحزنون لحزننا. حیدر صفدر جان عالم فدای نام تو مولای من. حیدر صفدر جان عالم فدای نام تو. صدیقه طاهره زهرای اطهر جان عالم فدای نام شما. مبارک باد، مبارک باد، مبارک باد، مبارک باد، مبارک باد که اون ملعون با مقعد پاره، الله شکر خدا، اون ملعون با مقعد پاره به سقر وارد شده. شکر خداوند. دست درد نکنه یا ابا لولو، یا بابا شجاع الدین، دستت را ببوسم ای ولی خدا، پایت را ببوسم ای ولی خدا. خیلی ممنون، خیلی متشکر، احسان ابدی کردی بر شیعه. آفرین، سر ایرانی ها را بلند کردی. آفرین بر تو، آفرین بر غیرت تو، آفرین بر همت تو، آفرین بر این سعادت تو که چطور تو توسل کردی که خداوند متعال این سعادت ابدی و ازلی را بر تو داد. شکر خداوند متعال. و چنان ضربتی زدی، آخه چنان ضربتی زدی دست درد نکنه. عرض کردم اون مقعد که از اول گشاد بود، اون را چنان بله چنان پاره کرد که دیگر بله پارگی او ضرب المثل شد در تاریخ. فاوحى الی جل ذکره. من رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که من این دعا را کردم که خدایا این روز قتل این ملعون را روز شرف و فضیلت بر سایر ایام قرار بده. پس خداوند متعال بر من وحی نازل کرد و فرمود یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم کان فی سابق علمی ان تمسک و اهل بیتک محن الدنیا و بلاؤها. حبیب من حکمت من اینه که شما در این دنیا و اهل بیت شما علیهم السلام در این دنیا مشکلات ببینید، بلاها ببینید. این حکمت و این رضای من اینه، و که در این دنیا مصیبت ببینید، شهادت ببینید، زندان ببینید، فقر ببینید، بینوایی ببینید، ستم ببینید. اینها را من میدانم که اینها بر شما واقع میشه، اما اینها برای شما خوبه. رضای من در اینه، شما حبیب من هستید، اسوه فداکاری در برای دین من بکنید. بله و ظلم المنافقین والغاصبین من عباده من نصحتهم و خانوک و محضتهم و غشوک و صافیتهم و کاشحوک و ارضیتهم و کذبوک. و در علم من گذشته و من این را میدانم که این واقع می شود که منافقین و غاصبین از عباد من اونها بر شما ظلم میکنن. اون کسانی که شما به اونها خدمت کردی، احسان کردی، خیر اندیشی کردی، اونها به شما خیانت میکنن.
اون کسانی که شما با اونها با اخلاص با اونها خدمت کردید اونها میان به شما بدی میکنن. اون کسانی که شما با اخلاص نسبت به اونها اظهار محبت کردید همونها بعداً میان خانه حضرت زهرا سلام الله علیها را آتش میزنن. همونهایی که شما همیشه به اونها محبت کردید اونها را از خود خوشحال کردید اونها میان بعداً شما را تکذیب میکنن، میگن ان الرجل لا یحجر و انجیتهم و اسلموک. اونهایی که شما اونها را نجات دادید از شرک، بت پرستی، زنای با محارم، امونها هستند که میان انواع بلاها را بر شما وارد میکنن. این را من میدانم، من خدا میدانم این را. فإني بحولي وقوتي وسلطاني لأفتحن على روح من يغضب بعدك عليا حقه 1000 باب من نيران من سفال الفيلوق. خداوند متعال فرمود من این را میدانم، اما من خدا خیلی قدرتم زیاده. من برای تو وعده میدم حبیب من، تو به اینها احسان میکنی، به این صحابه بدبخت نیکی میکنی، اما اینها میان خیانت میکنن، حق برادر شما را غصب میکنن، دختر شما را صلوات الله علیکم اجمعین شما را حق دخترتان را غصب میکنن، ایشان را به شهادت میرسانن. من وعده میدم اونهایی که حق برادر شما امیرالمؤمنین علیه السلام را غصب میکنن بعد از شما 1000 باب 1000 دروازه از آتش جهنم، از پایین ترین نقاط جهنم، از اون جای جهنم که آتش جهنم در اونجا از همه شدیدتر هست، بر اینها باز بکنن، بر قبر این ملائین باز بکنن، بر روح این ملائین باز بکنن. ولا اسلینه و اصحابه ولا اسلینه و اصحابه قعرا یشرف علیه ابلیس فیلعنه. و من جای او را در جهنم و جای پیروان او را در جهنم حتی از جای ابلیس هم پایینتر و پستر و خرابتر قرار بدم که ابلیس مقامش در جهنم از اون ملعون بالاتر باشه، از اونجا از بالاتر او را به ابلیس نگاه بکند و ابلیس او را لعنت بکند که تو عجب آرامزاده ای که عذاب تو از من بیشتره. ولا اجعلن ذلك المنافق عبرة في القيامة لفرائنة الدنيا و اعداء الدين في المحشر. و من اون ملعون فرعون را از برای تمام فرعون ها و نمرود ها و ظالمین روز قیامت از برای اونها را درس عبرت می سازم با مقعد پاره محشور و چنان بعد ملائکه ای را کتک می زنند با گرزهای آتشین، با بله که خدا می داند با عمودهای آتشین، با عذاب جهنم که بقیه فرائنه از عذاب او بله با خدا پناه ببرند. بله و دشمنان دین بله از او به خدا پناه ببرند. و لأحشرنهم و اولیاءهم و جمیع الظلمه والمنافقین الى نار جهنم. و تنها اون فرعون ملعون را محشور نمی کنم، تمام اصحاب او، تمام کسانی که را دوست دارن از او دفاع میکنن، شبکه کلمه، شبکه ولایت جنایت، اونایی که بله مخالف نوح ربیعن، میگه با ام المؤمنین با ام الفاسقین شما چیکار کردید؟ بله توهین کردید. همه اینها را با تمام کسانی که از این ملعون دفاع کردن و همه اونها را در اونجا محشور با همین ملعون در اونجا. شکر خدا، شکر خدا، الحمدلله. بله الى نار جهنم زرقا كالحين اذلة خزايا نادمين ولا اخلدنهم فيها ابد الآبدين. اینا را با ذلت، سرفگندگی بله کتک میخورن، فحش میشنون از ملائکه غلاظ شداد در همون جهنم، همه اینها را اونجا برای ابد الآباد، برای همیشه اونجا در عذاب مهین باشه. یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم لن يرافقك وصيك في منزلتك إلا بما مسه من البلوى من فرعونه وغاصبه الذي يجترئ علي ويبدل كلامي. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را خداوند متعال فرمودند که حبیب من این که بر شما ظلم می شود، این فرعون می آید حق امیرالمؤمنین علیه السلام را غصب می کند و بر خانه ایشان آتش می آورد، این لازمه به خاطر این که شما اگر در دنیا قربانی ندهید، شما اهل بیت علیهم السلام در دنیا ایثار ندهید، اون مقامات بلند بهشت، اون قرب من، عظمت در روز قیامت، اونها استحقاقش راهش همینه.
اگر من همینطوری عطا کنم میتونم عطا بکنم. امیرالمؤمنین علیه السلام رو روز قیامت بله بدون اینکه در دنیا مشقتی ببینه، حضرت زهرا سلام الله علیها در دنیا بدون اینکه شهادتی ببینه مقام عظیمی عطا بکنه. درسته میتونم، اما اون وقت تفضل هست. مردم خواهند گفت که بله خدا داده، اما اینا مستحق نبودن. خدا داده، داد خداست. اما اگر شما این ایثارها و این ظلمها را در دنیا دیدید، اون وقت تمام اهل عالم میدانند که این مقام و این عظمت را که داده ام نه از روی پارتی بازی، نه از روی تفضل، این حق شما بوده. این حق شما در دنیا ظلمی که شما دیدید هیچ کسی ندیده. لذا به این خاطره که اینها باید انجام بشود، به خاطر اینکه مقام شما رفیع باشد در آخرت. و این فرعون حق ایشان را، حق برادر شما را غصب میکند، کلام مرا تبدیل میکند، به من شرک میورزد، مردم را از دین من دور میکند. بله و خودش را بله مانند گوساله بنی اسرائیل که سامری گوساله مردم را گوساله پرست ساخت، خودش را یک گوساله میسازد که این مردم او را میپرستند. و یکفر بی فی عرشی، و نسبت به من خدا این شخص کافر هست و کافر اظهار کفر میکند. انی قد امرت ملائکتی، حبیب من به ملائکه خود امر کردم در 7 آسمان. بله که چیکار بکند؟ ان یتعدوا فی هذا اليوم الذي اقبضه فيه الی، که ملائکه 7 آسمان در روز 9 ربیع برای شیعیان شما جشن میگیرن، برای شیعیان شما عید میگیرن، برای شیعیان شما مراسم خوشی و اظهار سرور میگیرن. در آسمان اول چه محافل، چه جشنهایی به امر خداوند متعال. آسمان دوم برید، ملائکه، ارواح انبیاء علیهم الصلاة والسلام، ارواح شیعیان، صالحین، گذشتگان، ماشاءالله ماشاءالله، علامه مجلسی، مالک اشتر، علامه حلی، همگی شادمانی سرور. بله در خان نعمت پروردگار، آسمان سوم، چهارم، پنجم، ششم، هفتم، ملائکه 7 آسمان همگیشان مأمورن روز 9 ربیع الاول جشن عظیم بگیرن از برای قتل این ملعون. که در این روز من این ملعون را پیش خودم میارم که به جهنم وارد کنم. و امرتهم ان ینصبوا کراسی کرامتی حذاء البیت المعمور، و امر کرده ام به ملائکه خود که در برابر بیت المعمور، بیت المعمور مثل کعبه هست، مثل خانه کعبه هست در آسمان 4، مثل کعبه هست اون بله در آسمان 4، و کعبه قبله ما محاذی هست با اون بیت المعمور. امر کردم که کرسی های عظمت را در برابر بیت المعمور اونجا بگذارن، و یثنوا علی، و در اونجا برای به من ثنا بگویند، و یستغفروا لشیعتکم و محبیکم من ولد آدم. و عرض که من امر کردم ملائکه را که برای شیعیان در اون روز شیعیان شما استغفار بکنند، حمد مرا به جا بیاورند و بگویند پروردگارا شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام را ببخش و بیامرز. از زمان حضرت آدم علیه السلام هر تا روز قیامت، هرچی محب اهل بیت بودن، هرچی متوسل به اهل بیت علیهم السلام بودن، شیعیان اهل بیت، و ان من شیعته لابراهیم، از شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام ابراهیم علیه السلام، از برای این شیعیان در امم گذشته، در امم آینده، از برای اینها استغفار بکنن. و امرت الكتاب کرام الكاتبین ان يرفعوا القلم عن الخلق كلهم 3 ایام من ذلك اليوم ولا اكتب عليهم شيئا من خطاياهم کرامة لك ولوصیه. و کرام الکاتبین را گفتم که تا 3 روز من بله خطا میکنن، مردم گناه میکنن، اینها را من برای اینها بخشیده ام و اینها را بله خطاهای اونها را ننویسن تا 3 روز. کسانی که جشن میگیرند از برای این ملعون. بله دوستان عزیز، یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم انی قد جعلت ذلك اليوم عیدا لك ولأهل بیتك ولمن تبعهم من المؤمنین و شیعتهم. من روز 9 ربیع را عید قرار دادم برای تو و اهل بیتت و برای کسانی که پیرو اونها هست از مؤمنین و شیعیان. و آلیت علی نفسی، و من خود خدا قسم خوردم به عزت خود، جلال خود و علو بلندی مکان خود، لا
لأحبون من تعید فی ذلك اليوم محتسبا ثواب الخافقین. من خداوند متعال قسم خوردم به عزت و جلال خود، هر کسی که روز 9 ربیع را عید بگیرد اظهار خوشحالی بکن، ثواب خافقین، ثواب بین مشرق و مغرب را به او بده. الله الله اکبر، چقدر عظیمه، چقدر روز عظیمه. ولا اشفعنه فی اقربائه و ذوی رحمه. و من خدا قسم خوردم، حبیب من، کسی که روز 9 ربیع را عید بگیرد، اظهار خوشحالی بکند، جشن بگیرد، برای بچه‌ها هدیه بخرد، در خانه خود مثلا غذای خوب بپزد، کالای پاک بپوشد، کالای جدید بپوشد، اظهار خوشحالی بکند و بازدید شیعیان ما برود. به خاطر این روز من در روز قیامت او را صاحب شفاعت میسازم که تو در روز 9 ربیع اظهار خوشحالی کردی، قلب حضرت زهرا سلام الله علیها را راضی ساختی. حالا بیا از اقربائت، کسانی که در جهنم هستن، گناهکار هستن، اونا را شفاعت کن. بیا شفاعت بکن. پسرت گناهکاره، میخوای از جهنم نجات بدی، برو خودت دستش را بگیر بیرون کن از جهنم. این میاد شفاعت میکنه. خانمت علیاذ بالله خدای نخواسته اونجا گرفتاره، عمت خالت از دنیا رفتن، پدرت خدای نخواسته در آخرت گرفتاری داره. تو شفاعت بکن به خاطر اینکه تو در روز 9 ربیع اظهار خوشحالی کردی، به خاطر احترام امیر المؤمنین علیه السلام و براءت از دشمنان امیر المؤمنین علیه السلام و به حب زهرا سلام الله علیها، اون کسی که قاتل حضرت زهرا سلام الله علیها بود، به اون لعنت فرستادی و به خاطر کشته شدن و به جهنم واصل شدن او خوشحال شدی. بیا برو شفاعت بکن. ماشاءالله، سبحان الله، سبحان الله. حالا چقدر عظمت، چقدر بزرگی. ولا ازیدن فی ماله، در دنیا هم چه کار میکنم؟ ان وسع علی نفسه و عیاله فیه، هر کسی که در روز 9 ربیع خرج کند بر اهل بیت خود، غذای خوب، بره از بازار مثلا کیک بخرد، مثلا شیرینی بخرد، گوشت گوسفند بخرد، مثلا برنج بخرد، برای بگه امروز غذای خوب بپزید، امروز روز عیده، جشن بگیرد، من در خانه اونها برکت میدم، در مال اون شخص من خدا برکت میدم. کسی که روز 9 ربیع چیکار بکند؟ بله، غذای خوب تهیه بکند، بر اهل و عیال خود برایشان لباس بخرد، برای فرزند خود مثلا هدیه بخرد، برای خانم خود لباس نو بخرد، اینها به خاطر روز 9 ربیع. من خدا به او سعی رزق و روزی میدم، مالش را زیاد میکنم، در اموالش برکت میدم. ولا اعتقن فی النار فی کل حول مثل اليوم 1000 من موالیکم و شیعتکم ولا اجعلن سعیهم مشکورا و ذنبهم مغفورا و اعمالهم مقبولا. هر سال 1000 نفر از شیعیان شما را در همچین روزی من از آتش جهنم هم میبخشم. کسانی که بسیار بدکار بودن از شیعیان مستحق آتش جهنم هستند، به خاطر امروز از آتش جهنم اونها را نجات میدم و از گناهان اونها را میبخشم.